سوره ممتحنه یعنی زنی امتحان شده در مدینه نازل شده است و از 13 آیات عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید و به شریعت او عمل کرده اید، دشمنی من و دشمنی خود را به دوستی اختیار نکنید. شما با مشرکان طرح دوستی می افکنید و اخبار رسول الله صلی الله علیه و سلم و مؤمنان را به آنها می گوید و حال آنکه آنها به سخن حقی که قرآن است بر شما آمده است ایمان ندارند و به خاطر آن که شما به الله پروردگار خویش ایمان آورده بودید پیامبر و شما را از مکه بیرون راندند. ای مؤمنان، اگر برای جهاد در راه من و طلب رضای من بیرون آمده اید، پنهاناً با آنها دوستی نکنید و من به هرچی پنهان می دارید یا آشکار می سازید آگاه ترم. پس همانا هر کی چنین می کند از راه راست خطا کرده گمراه گشته است. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. اگر بر شما دست یابند یعنی ظفر یابند، برایتان دشمن باشند و برای آزار دادنتان دست و زبان میکشایند، یعنی با لطوکوب قتل و دشنام و مانند آن، و نیز دوست دارند که شما کافر گردید. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. هرگز خویشاوندان و فرزندان شما به شما در روز قیامت چیزی را فایده نمی رسانند، گرچه شما به خاطر آنان با کفار دوستی و مهربانی ورزید. روز قیامت الله میانتان جدایی می افکند، پس اهل طاعت خود را به بهشت و اهل معصیت خود را به دوزخ داخل می کند و الله به آنچه می کند بیناست و چیزی از گفتار و عملهایتان بر او پوشیده نمی ماند. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من
شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. هر آینه برای شما ای مؤمنان در زندگی ابراهیم و کسانی که همراه او از مؤمنان بودند سرمشق نیک است. آنگاه به قومشان گفتند هر آینه ما از شما بیزار و دور هستیم و از آنچه غیر الله می پرستید از شرک و بت‌هایتان و شما کافر و منکر شده ایم و میان ما و میان شما به طور همیشه دشمنی و کینه پدید آمد مادامی که بر کفر خود پای دارد تا به وقتی که فقط به الله ایمان آورد. مگر در این سخن ابراهیم به پدرش یعنی آزر گفت که حتما برای تو آمرزش طلب میکنم و در برابر الله برای تو اختیاری چیزی را ندارم. پروردگارا بر تو توکل کرده ایم و به تو روی آورده ایم و بازگشت همه روز قیامت به سوی توست. یعنی آمرزش طلب کردن ابراهیم علیه السلام در حق پدرش برای مؤمنان سرمشق نیکو نیست و به این سخن وی اقتدا کردن درست نیست، زیرا آمرزش طلب کردن ابراهیم علیه السلام در حق پدرش بنابر وعده بود که او به پدرش داده بود. اما چون برای ابراهیم روشن شد که پدرش دشمن الله است از وی بیزاری جست. سوره توبه آیت 114. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ای پروردگار ما را به سبب گناهمان برای کافران فتنه نگردان و آنها را بر ما غالب نگردان تا نگویند اگر آنها یعنی اهل ایمان بر حق می بودند به عذاب و خواری گرفتار نمی شدند. پس آنگاه این باعث زیاد شوی کفر آنان می شود و گناهان ما را بیامرز که هر آینه تو پیروزمندی هرگز مغلوب نمی شوی و در گفتار و کارهایت با حکمت هستی. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. هر آینه برای شما ای مؤمنان در زندگی ابراهیم علیه السلام و پیروانش سرمشق خوبی است. برای کسی که به دیدار الله و نجات روز قیامت امید دارد و هر کی اقتدا از پیامبران او روی گرداند و به دشمنان الله رابطه دوستانه کند، پس البته الله از ایمان و طاعت بندگانش بی‌نیاز است و در نزد دوستان و اهل طاعتش ستوده است. یعنی آنها نیکو پیشوای هستند برای شما، برای کسانی که به الله و روز قیامت امید دارند و هر کی روی گردان شود الله به احتیاج و صاحب شکر است. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. شاید الله در میان شما ای مؤمنان و در میان کسانی که با آنها دشمنی داشتید از خویشاوندانتان از مشرکان با توفیق دادن آنان به ایمان و قبول اسلام دوستی پدید آورد. الله بر همه چیز قادر است و الله برای بندگانش آمرزنده و مهربان است. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. الله شما را ای مؤمنان از نیکی کردن و عدالت ورزیدن به آنان
که با شما در دین نجنگیدند و از سرزمینتان بیرون نراندند باز نمی دارد. هر آینه الله کسانی را که در گفتار و کردارشان به عدالت رفتار می کنند دوست می دارد. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. فقط الله از دوستی ورزیدن با کسانی که با شما در دین جنگیدند و از سرزمینتان یعنی مکه بیرونتان راندند و از برای بیرون راندن شما دیگران را کمک و پشتیبانی کردند شما را منع می کند. و هر کی با آنها دوستی ورزد پس آن گروه ستمکارانند و از حدود مقرر کرده الله خارجند. یعنی او تنها شما را از دوستی با کسانی نهی می کند که در امر دین با شما جنگیدند و شما را از دیارتان بیرون کردند و بر بیرون راندن شما به دیگران کمک کردند و هر کس با آنان دوستی کند آنانند که ستمکارانند. يا أيها الذين آمنوا به شبکه تلگرامی ما داخل شوید و شما از اولین ها شده MP3 ترجمه معنای قرآن را دسترس می کنید و همچنین در ویکتورین آزمون های ما نیز اشتراک می کنید. ما با هم پیش می رویم. به نام الله بخشاینده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز، مخلصان شبکه های ما، هر یک شما را خوش آمدید میگویم. شام شنبه است و برنامه دانش و سنجش در مهمانی هر یکی شما تماشابینان عزیز و ما آماده هستیم و کمی دیرتر باشد هم الحمدلله امروز برنامه آماده شد و برنامه رو میتوانیم یک جای با شما خودی این لحظه ها آغاز کنیم. و من این لحظه رقم گیم پین را برای شما اعلان میکنم تا که ما و شما توانیم در برنامه اشتراک کنیم و هر یک از ما و شما میتوانیم در برنامه اشتراک کنیم و برد کرده باشیم. تنها کهود نقطه تی نوشته کنید و به برنامه داخل شوید. ثبت برنامه را در دیگر شبکه ها ما انشاءالله پیشکش شما میکنیم و حتما زیر نوار لایک مونید و به دیگران نوار را روان کنید تا که آنهایی که به مثل ما و شما میخواهند در برنامه اشتراک کنند و چون شوق آور است، سوال های خیلی عادی و آسان است و غیر از این باز یک معلوماتی خوب هم برای خودمان ما و شما خواهیم گرفت امروز نیست به مثل همیشگی. از این خاطر به دوستانتان برنامه را روان کنید تا که آنها نیز با ما یک جا در برنامه اشتراک کنند. خب من این لحظه گیم پین قسمت اول را آماده کردم و به شما روان میکنم. 588 57 37 این است گیم پین برای قسمت اولی برنامه ما. مرحمت داخل شوید. تشکر. من میبینم که به نهایت در چت سخنهای خوب از جانب شما آمده میرسد. تماشابینان عزیز ما، یک نفر گفتند که زیاد می شود امروز تماشابین. انشاءالله امیدوار هستیم اشتراکچی علل خصوص در برنامه زیاد می شود تا که شوق آور شود باز هم. و شاید هفته دیگر نیست وقتی برنامه کمی تأخیر یافته باشد چون در اروپا
زمستان و آغاز بهار ساعت یک و یک باره دیگرگون می شود. یعنی ساعت های وقتی نماز تیز به پیش می رود. مثلا نماز شام هفته گذشته اگر ساعتی 50 یعنی 17:50 باشد، امروز 18:07 شد. هفته دیگر باز هم بالاتر می رود. از این خاطر تا که به آسانی بازی کنیم، یعنی که فکر نکنیم که به چیز دیر می شود یا به نماز دیر می شود فکر نکنیم. از این خاطر انشاءالله وقتش را کمی بعد تأخیر می گذاریم. انشاءالله باز برنامه پیشکش شما خواهد شد. و امروز نیز برنامه رو از دو قسم عبارت تیار کردیم و هر آنگاهی که شما داخل برنامه می شوید ما قسمت اول را آغاز میکنیم. در واقع خیلی سوال های عادی و آسان است و سوال هایی که امروز برای صنف یکم آماده کردیم. من فکر میکنم که هر یک از ما و شما میتواند اشتراک کنید و برد کنید. خب این لحظه ها من بعضی تا آماده شدن شما من جهت های تکنیکی همه آماده میکنم. خب جندولا نوشته کردند که 3 قسم کنید. انشاءالله ما کوشش ها میکنیم که در آینده ها از چند قسم، یعنی 3 قسم 4 قسم کنیم. از ما و شما وابستگی دارد تماشابینان گرامی قدر. زیادتر که شدیم حتما کوشش میکنیم که تا قسمت ها رو زیاد کنیم. البته خیلی خوب. همگی 13 نفر داخل شدند. فکر میکنم که کم. چند نفر تماشا میکنند؟ من نگاه نکردم. طرزی داخل شدن را مدیراتور در بالا نوشته بودند. kahoot.it نوشته میکنید. جایی که گیم پین نوشته شده است آن گیم پینی که شما روی اکران میبینید آن را نویسید و در جایی که نیک نیم نوشته شده است با خودتون تخلص انتخاب کنید. و یا هر کسی که با خودش همین پریلاژنی کاهوت را، یعنی اپی کاهوت را دانلود یعنی اسکچات کرده است، شما میتونید فقط همین اسکانر کنید اون اسکانری که در کنار اکرانتون میبینید و میتونید داخل به بازی شوید. یعنی خیلی عادی و آسان است. شما مستقیما در بازی ما اشتراک میکنید. یعنی هر یک از شما این لحظه ما رو مستقیم تماشا میکنید در بخش زنده. هر یک از شما میتواند که اشتراک کنید. خیلی خوب. هفده نفر. اما تماشابین زیادتر هستند و تماشابینان عزیز میبینم که شما زیاد هستید اما لایک را میبینم که کم است. لایک را زیر کنید تا که حدی اقل هر یک از آن نفری که تماشا دارد یا لایک مانید یا اینکه دیسلایک مانید تا که تماشابین زیادتر شود. هر یک از شما امروز آگاهی دارید که از یوتیوب کانال ما که پیشتر هم قبلا هم پول کار نمی کردیم و حاضر هم باز پول کار نمی کنیم. یعنی شما لایک مانید به کیسه یگان نفر یگان دیرم داخل نمی شود بلکه تماشابین زیاد می شود. از این خاطر بخیلی نکنید. بخیلی نکنید در لایک موندن، چون هر چیزی که به خودتان دوست می دارید به برادرتان دوست دارید و این است سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. و من فکر میکنم که این لحظه ها حداقل اصلا همون نفرانی که ما رو تماشا میکنند همشان یا لایک میمونند یا دیسلایک. افسوس که اون دیسلایکش رو دیده نمیتوانیم. خب تشکر زیاد برای دستگیریتون. خب من آماده هستم که قسمتی اول را این لحظه پیشکش شما کنم. بسم الله آغاز میکنیم. آنهایی که دیرتر داخل میشوید شما نیز میتوانید با نوشته کردنی همین گیم پین
588 57 37 شما نیز داخل شوید. تشکر زیاد از اوکراین گفتند که 2 لایک. نمیدونم 2 لایک رو چگونه مانده میشده باشد. یک نفر 2 لایک مانده میکنند. خیلی خوب، تشکر به هر حال از 2 تلفن شاید. قسم اول و سوال اول. نام دویمین سوره قرآن کریم چیست؟ نیسا، بقره، انسان و یا الناس. کدامش درست است؟ در کتاب قرآن دویم سوره که آمده است کدامی از این هاست؟ 30 ثانیه وقت و جواب شما. واقعا سوال خیلی عادی و آسان است. عبدالله نورالله، جوابتان درست است. باز کی؟ طایب صالح، درست است. و 19 نفر جوابهای درست گفتند سوره بقره. اکثریت جوابهای درست گفتید. تنها کمترین ها جوابهایشان کمی خطا بود. بله، سوره بقره این دویمین سوره بعد از فاتحه سوره بقره می آید و این را همه از ما و شما می دانیم و آنهایی که نمی دانستند دیگر فهم شد انشالله. محمد جای اول، صبر، مینا، مریم و تجیکی بچه مبارک باشد. نام های خوب برایتان انتخاب کنید تماشابینان عزیز و بیایید دوام بدیم. کدام حشرات چون مثال در سوره بقره آمده است؟ پشه، تارتنک، شپرک و یا مرچه. کدام حشرات چون مثال در سوره بقره آمده است؟ جواب های شما تماشابینان گرامی. خب انا اینجا من میبینم که رقابت واقعا یک رقابتی خوب هم شده گذشت، اما اکثریت جواب های درست گفتند. بله، پشه. و خب من این یک لحظه تا که چت را نیز دیده توانم. خیلی خوب، اکثریت جواب های درست گفتید تماشابینان عزیز، 8 نفر. اما چون که گفتم رقابت خوب هم بود. بیایید اکنون ترجمه معنا رو میخوانیم. در ترجمه معنا چی آمده است؟ در سوره بقره آیت 26. آیت 26. بله. همانا الله از حق شرم ندارد که چیزی را خاطر رسان کند گرچند کم یا زیاد باشد، به مانندی پشه و بالاتر از آن مثل بزند. اما آنهایی که ایمان آوردند میدانند که این مثل راست و پروردگارشان و از پروردگارشان است. و اما آنهایی که کافرند مسخره میکنند و میگویند الله با آن مثل چی چیز خواسته است؟ الله با آنها جواب میدهد که مراد از این امتحان است، بین مؤمن و کافر را جدا می کند و به سبب وی بسیاری را گمراه می کند و به سبب وی بسیاری را هدایت می کند و الله کسی را ظلم نمی کند و کسی را از راه حق باز نمی دارد بجز فاسقان، یعنی بدکارانی که از طاعت پروردگارشان خارج می شوند. یعنی کافر و منافق به سبب از طاعت پروردگارشان بیرون برآمدنشان آنها را فاسق نامیده می شود. موافق تفسیری طبری. و این مثال در سوره بقره آیت 26 آمده بود و
آنهایی که 8 نفری که در داخل برنامه ما پشه را انتخاب کردن درست جواب گفتید، جواب شما درست بود. و این هم یک با خواندن معنای قرآن کریم، ترجمه معنای قرآن کریم، ما و شما یک معلوماتی کوتاه هم گرفتیم. یعنی انا همین مثال در قرآن آمده است و الله تعالی باز به آن فاسقان جواب هم گفته است که مراد از این چی است، یعنی با پشه مثال آوردن مقصد چی است. از این خاطر ما و شما از شنیدن این یک پند هم میگیریم انشاءالله. بیایید اکنون دوام دهیم تماشاگران عزیز و کیا به پیش برآمدند. محمد معرفت حیات، طیبه صالح، حارثه و مینا آنهایی که در جاهای نمایان هستند و قاسم عادلیان 7 زینه و بالا برآمدید مبارک باشد. بهترین با موسی چند نشانه ها یعنی معجزه آمده بود؟ 7 تا، 6 تا، 18 تا، 9 تا. کدامش درست است؟ با موسی علیه السلام چند نشانه ها آمده بود؟ موافق سوره اسراء آیت 101. خب جوابهای شما و 14 نفر اکثریت جوابهای درست گفتند. من فکر میکنم که اکثریت از تماشاگران ماشاءالله داخلی برنامه رو ببینید، دنیا و آخرت جوابی درست گفتند، جون دولت جوابی درست گفتند، عبدالله نورالله، مراد خب محبوبه جوابهای درست گفتند. ماشاءالله حاجت به من هم نیست اینجا تماشاگران عزیز، همه اکثریت شما الکی جوابهای درست رو میدونید. بیایید درباره من خودم وقتی که همین سوال رو ترتیب میدادم، وقتی که خواندم گفته شده بود که 9 معجزه یا 9 نشانه به موسی علیه السلام آمده بود و واقعا همین 9 هم در داخل ترجمه معنا هست یا نیست. من 3 ترجمه کتاب رو نگاه کردم و در همش نوشته شده است همین گونه است. و بیایید ترجمه رو یک جای با شما میخوانیم و من باوری دارم که این واسه هر یک از شما میخواید بدانید که کدام معجزه ها و اینش هم انشاءالله گفته میگذاریم انشاءالله. و در ترجمه معنا چنین آمده است، عیناً میخوانم: و هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است. سبحان الله، ما در این باره بسیار میگویم، در برنامه های قبلی نیز گفته گذاشتیم هر کی را الله تعالی هدایت کند هدایت یافته است. و عیناً چنین آمده است در قسمت اولی همین سوره اسراء آیتی خب آیتی که ما و شما این واسه میخوانیم، این از آیت 97. بیایید ما یک بار به آیت 101 گذاریم تماشاگران عزیز، چون خب از بنی اسرائیل بپرس که چون موسی نزد آنان آمد با او 9 نشانه آشکار داده بودیم و فرعون با او گفت ای موسی پندارم که تو را جادو کرده باشند. و آن 9 نشانه یعنی معجزه ها چی ها؟ موافق تفسیر ابن کثیر: عصا، دست یعنی دستی سفید، قحطی در همان زمان، بحر، طوفان، ملخ، شبوشک، قورباغه و خون می باشد. یعنی ما این واسه همین 9 نشانه و یا 9 معجزه موسی علیه السلام را به شما خواندیم. انشاءالله آنهایی که دوباره ثبت برنامه را گوش میکنند شما باز معلومات زیادتر پیدا میکنید انشاءالله. و 14 نفر در داخل برنامه ما جوابهای درست گفتند. بیایید ببینیم که یا به پیش برآمدند.
مینا، امیرشاه میرزایف، مریم، قاسم، عمر، آنهایی که در جاهای اول هستید و محمد با 12 هزینه بالا برآمدید. مبارک باشد. سوال 4. آگاه باشید که بر دوستان الله بیم نیست و دوام دهید، یا ترس نیست، دوام دهید. آگاه باشید که بر دوستان الله بیم نیست و قهری نمی شوند، ضربه زده نمی شوند، غمگین نمی شوند، خطایی ندارند. کدامش درست است؟ اینک موافقی سوره یونس آیت 62. جواب های درست را من میبینم. 11 نفر جواب های درست گفتند. 10 نفر ببخشید جواب های درست گفتند، یعنی غمگین نمی شوند. اما 11 نفر زیادتر، اکثریت جواب های خطا گفتند. بیایید به ترجمه معنای سوره یونس نگاه میکنیم. آیت 61 و 62. برای چی 61 را نیز من میخوانم؟ چون دوامی این آیت است، به همدیگر پیوست است. از این خاطر من میخوانم تا که معنایش را درستتر فهمیم. یک جای با شما: در هر کاری که باشی و هر چی از قرآن بخوانی و دست به هر عملی که بزنید، هنگامی که به آن میپردازید، ما ناظر بر شما هستیم. یعنی به شما نزدیک هستیم، در نزد شما ناظر هستیم به شما. بر پروردگار تو حتی به مقدار ذره در زمین و آسمان ها پوشیده نیست و هر چی خردتر از آن یا بزرگتر از آن باشد در کتاب مبین نوشته شده است. یعنی لوح المحفوظ کتابی است که تقدیر همه مخلوقات در آن ثبت شده است، نوشته شده است. و دوامش چنین آمده است: آگاه باشید که بر دوستان الله بیمی و یا ترس نیست و غمگین نمی شوند. جوابی درست همین بود، غمگین نمی شوند دوستان الله. و اینجا شاید که همه از ما و شما سوال کنند یک و یک بار دوستان الله کی باشند؟ دوام آیت، در دوام آیت 63 چنین آمده است: و صفت دوستان الله این است که ایمان به الله آوردند و رسول او را پیروی نموده و بنابر اجرا نمودن امرهایش و دور بودن از معصیتش از الله می ترسند. این صفتی دوستان الله موافق تفسیری سعدی. اما در خود ترجمه معنا چنین آمده است: کسانی را که ایمان آوردند و پرهیزکاری می کردند. این است جوابی درست. این است خب از سوال که از دوست الله، آنهایی که صفت دوست الله را نوکک ما و شما از قرآن کریم بیان کردیم، یعنی ایمان آوردند و پرهیزکار بودند. خب تماشابینان عزیز، بیایید ببینیم که ها به پیش برآمدند. مینا، امیرشاه میرزایف، عمر، صبر، مریم، آنهایی که در جاهای نمایان هستند و پی هم به 4 سوال ما مینا جوابی درست گفتند. خیلی خوب تماشابینان عزیز، مرحمت فعالتر باشد. هر کسی که جوابی درست را تیزتر زیر میکند، سوال در تلفن شما میبراید، به پیش میبراید انشاءالله. سوال 5: کدام از این سوره ها درباره قیامت نیست؟ الواقعه، الزلزله، النصر، القیامت. کدامش درباره قیامت نیست؟ کدامی از آن سوره هایی که شما میبینید؟
خب غریبی تیجی درست گفتید. عبدالله نورالله درست گفتید. خیلی خوب. و 15 نفر در داخل برنامه ما جوابهای درست گفتند. النصر. چون همه ما و شما بسیار در نمازها میخوانیم و درباره غلبه در سوره النصر گفته می شود، اما در سوره واقعه، سوره زلزله و قیامت درباره قیامت معلومات گفته می شود و به نهایت همین سوره هایی که به دل انسان تاثیر می بخشد، از جمله باز سوره قاریه هم همین خیلی است. وقتی که انسان گوش میکند این سوره ها را بسیار درباره قیامتی که ما و شما بر آمدن آن ایمان داریم تاثیرناک گفته می شود که ناتکرار است. یعنی که هرگاهی که آن را ما و شما میخوانیم، گوش میکنیم، تماشا میکنیم اودیویش را، گویا که باری اول میشنویم و هرگاهی که گوش میکنیم تاثیر میکنه، یک تاثیر بخش است. و خوب تماشابینان عزیز دوام میدهیم. مینا، امیرشاه میرزایف، عمر، صبر، معرفت حیات آنهایی که در جاهای اول هستید و امیرشاه میرزایف پی هم به 5 سوالهای ما جوابهای درست گفتند. ای کسانی که ایمان آورده اید، خود و خانواده خود را از آتشی که هیزم آن مردم و سنگ ها نگه دارید، یا آدم و جن ها نگه دارید، مرد و زن نگه دارید، خاک و انگشت نگه دارید. چی در نظر داشته شده است؟ اما 3 نقطه را جاش را پر کنید. ای کسانی که ایمان آورده اید، خود و خانواده خودتان را از آتشی که هیزم آن، کدام از این وریانت ها است، نگه دارید. ماشاءالله. به 7 نفر جواب های درست گفتند. مردم و سنگ ها، آدمان و سنگ ها آتشی که آماده شده است آن بوده است. موافقی سوره تحریم آیت 6 و ترجمه معنای آن همین سوره در شبکه های ما هست. تماشابینان عزیز و شما می توانید آن را گوش کنید دوباره و یادرس می شویم. تنها ما و شما اینجا برای یادرسی و یادآوری به همدیگر هستیم. از این خاطر لحظه فراهم آمد و این لحظه را درست استفاده میکنیم و یادرسی میکنیم. بیایید میبینیم چی آمده است در ترجمه معنا. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید و به شریعت او تعالی عمل کرده اید، خود و خانواده خود را با انجام دادن امرهای الله تعالی و من کرده آیش از آتشی که هیزم آن مردم و سنگ ها هستند نگه دارد. فرشتگان دروش گفتار و سختگیر بر آن آتش موکلند، یعنی وظیفه دارند. هرچی الله بگوید نافرمانی نمی کنند و همان می کنند که به آن امر شدند. موافق تفسیر طبری. از این خاطر هوشیار باید باشیم از اجرا کردن یگان عملی که بعد واقعا پشیمان هم میشه و آنهایی که توبه میکنند انشاءالله الله تعالی میبخشد. از این خاطر پیش از آن که یک کاری بد رو انسان میکند یا گفتاری بد میکند یا هر آن چیزی که شریعت الله تعالی من کرده است آن را میکند، باید صدها مراتب فکر کند. از این خاطر باید ما و شما در جستجوی
دانش باشیم، در جستجوی علم باشیم. علم در برنامه های گذشته ما درباره علم برنامه های زیاد داریم و همچنین یک چند صحبت ها داریم با اهل علم. شما میتوانید آن را گوش کنید. علم گفته چند نمود علم ها هست. از این خاطر کوشش های ما نیز همین است که توانیم هر آن چیزی که میخوانیم یا میگیریم به شما نیز رسانیم. مقصدی ما و شما همین چیز است که با خبر باشیم و این تهدیدهایی که در هم دانش است و هم در بعض جاهای قرآن کریم خب برای ما و شما یک گویا خبر فرستاده شده است تا ما و شما دانسته باشیم که چیز آنهایی که گناهگاری میکنند، آنهایی که بر ضد الله تعالی مبارزه میبرند، بر ضد رسولش صلی الله علیه و سلم مبارزه ها میبرند، چی ها میشود. و این خبرها در قرآن کریم و همچنین در حدیث های صحیح برای ما و شما آماده است. باید که هوشیار باشیم تماشاگران عزیز. و خب بیایید میبینیم که ها پیش برآمدند. خب مینا امیرشاه میرزایف، عمر معرفت حیات، ابو همیرا و عبدالله نیز 11 زینه به بالا برآمدند. و سوال آخر در قرآن درباره جسدی که به نسل‌های آینده مثال آورده شده است. درباره موسی، عیسی، فرعون، پیغمبران کدامش درست است؟ در قرآن کریم درباره جسدی که به نسل‌های آینده مثال آورده شده است. جواب‌های درستی شما از جانب خب تماشابین ما علاقه آمده رسید. غریبی جوابی درست گفتید. عبدالله نورالله جوابی درست گفتید و 13 نفر در داخلی برنامه ما جوابهای درست گفتند. سوره یونس نگاه میکنیم. آیت های 91 و 92 چی گفته شده است؟ ترجمه معنا را عیناً میخوانم تماشابینان عزیز. امروز جسم تو را از دریا نجات میدهیم و بیرون میافکنیم تا برای آنان که پس از تو میمانند عبرت باشی و حال آن که بسیاری از مردم از آیات ما غافلند. این سوره یونس آیت 92 بود. اما در سوره در آیت سوره یونس آیت 92 بود. آیت 91 چنین آمده است. ترجمه معنا: آیا اکنون یعنی ای فرعون الله را سزاوار پرستش می حسابی؟ سوال: و پیش از رسیدن این عذاب الله را عصیان می کردی و از بدکاران بودی، در حالت مرگ و عذاب تو را توبه سود ندهد. تفسیری طبری. یعنی عصیان سرپیچی، به معنای سرپیچی آمده است. و در آیت 92 چنین آمده است که جسمی، حتی جسمی بیجان مرده فرعون امروز ها برای ما و شما نسل های آینده، یعنی ما و شما و باز نسل های دیگر باقی مانده است و الله تعالی خودش میداند. شاید باز فرعون های دیگر پیدا می شوند و جسد های آن فرعون ها نیز و نسل های آینده ما می ماند. یعنی معجزه قرآن همین است که هر روزی که ما میکشاییم و میخوانیم هر چیزی نو به همان وقت و زمان برای ما پیدا می شود. و هر کسی که مثلا بیاید من کمک نکنم، چون در سوال هایی که در پیش ما داریم بعضی خصلت های امروزی انسان ها را زیاده از 1400 سال پیشتر نوشته کرده است. یعنی که ببینید که امروز هم بعضی مردم
به مثل آن مردم سخن میکنند که زیاده از 1400 سال پیش زندگی میکردند. یعنی که سخنهایی که مردم امروز بعضی از مردم میگویند به همان سخنهایی که وقتی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم آیت های قرآن کریم و قرآن کریم نازل میشد همون سخنها رو میگفتند. ببینید که هیچ کهنشوی ندارد. بعضی ها میگویند امروز و بسیاری ها رو من میبینم که امروز ها حتی در نوارهای ما زیر شرح می نویسند که کهنه شده است و زمانی کهنه شده است و یا اینکه هر به این مانند چیزها نوشته میکنند، اما خودشان نمیدانند که کهنه شده اند. و ما باشیم تنها دعا میکنیم که هدایت یافته باشند اگر لایق به هدایت باشند. چون گذشته ها را به یاد می آورم تماشابینان عزیز. هیچ کس را من این لحظه مثلا نمیگویم که تو نادان هستی، نمیگویم و انشاءالله شما همچنین نمیگوید، چون همین نادان ها انشاءالله با شنیدن یگان آیت قرآن کریم خودشان هدایت می‌یابند که نافهمیده میمانند اگر لایق به هدایت باشند. چون من بسیار مردم ها رو میشناسم و بسیار دوستانی داشتم که واقعا از یک طرفی فسق و فساد به جای گذاشتند که امروز الحمدلله در راهی که رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما میراث ماندند در آن راه خیلی موفق هستند. یعنی پیشتر کی بودند و امروز در کدام نقش پیش می روند. از این خاطر همه آنها را، آنهایی که امروز شاید نمیدانند و ما را پیشخند میکنند، برای ما آنهایی که یا اینکه بعضی اهل علم میبرایند و برایشان سخنهای خوب میگویند، دعوت میکنند آنها را که میگویند اینش راه خوب است، انا اینش راهی بد است، آنها پیشخند میزنند، میگویند که تو 600 سال عقب مانده هستی، یا اینکه فکرانی شما 600 سال یا که 700 سال عقب مانده است. این گونه فکر میکنند. تحقیر نمیکنیم و دعا میکنیم انشاءالله، و دعا میکنیم که آنها نیز به مثل بعضی از دیگر دوستان ما، بعضی از دیگر انسان‌هایی که واقعا دانشمند بودند در دیگر عرصه های علم، اما هدایت یافتند. و عجب نه که این قبیل مردم نیست از آنانی که راه یافته باشند و برای خودشان فایده میکنند، برای اهل نزدیکانشان فایده میکنند و آخرت خودشان را انشاءالله که آباد میکنند. و بیایید اکنون ببینیم که امروز در برنامه ما غالبیت به دست آورد. جای سیوم عمر مبارک باشد. امیر شاه میرزایف جای 2 و جای اول نصیبی مینا گشت. مبارک باشد. همچنین معرفت حیات و ابو حمیرا اگر خطا نکنم در جاهای اول بودید. مبارک باشد. من شما را صمیمانه تبریک میکنم. این قسمتی اولی برنامه ما بود. و تماشابینان عزیز، بیایید اگر هر یک از ما و شما راضی باشیم این لحظه ها قسمتی دویمی برنامه را آماده کنیم تا که توانیم در آن نیز ما و شما اشتراک داشته باشیم. قسمتی 2. خب امیدوار هستم که هر یک از شما زیر نوار لایک مونده تا که تماشابین ما و شما زیاد باشد، دوستانی ما و شما زیاد باشد، آنهایی که در برنامه اشتراک میکنند و برد میکنند زیاد باشد. 268 23 97 این است گیم پین برای قسمتی دیگری برنامه ما. مرحمت نوشته کنید.
خیلی خوب. در ایمو و در واتساپ اگر توانید نوا رو به دیگران روان کنید تا که دیگران نیز با ما در برنامه اشتراک کنند. میدونم در شبکه زمانی دانستان بله روان کردیم، در زمانی دانستان نیست. خب مرحمت داخل شوید تماشاگران عزیز. خیلی خوب و 23 نفر شدیم. بیست و 28 نفر ماشاءالله. تا 30 نفر می برآمده باشیم انشالله. باز 2 نفر دیگر پیوست شوید. خیلی خوب. 2 نفر دیگر هستیم. آنهایی که میخواهید اشتراک کنید در افیر مستقیم، مرحمت. خوش آمدید به دیل. و باز یک نفر دیگر و آغاز میکنیم. ماشاءالله علی کمالوف خوش آمدید. عبدالحکیم خوش آمدید. نورو من شما رو اگر بیرون کنم نامی خوبتر اگر انتخاب میکردید، اگر این امکان باشد یک بار دیگر داخل شوید. نیک نیمی خوبتر برای خودتان انتخاب کنید. خیلی خوب. سبحان الله. خیلی خوب. خب بیاید آغاز میکنیم تماشاگران عزیز. کلانترین سوره در قرآن کریم کدام است؟ فاتحه، بقره، آل عمران و یا نیسا کدامش درست است؟ جواب های شما. دنیا و آخرت. مراد جواب های درست گفتید. عبدالله نورالله جواب درست گفتید. جندالله درست گفتید. پریناز درست گفتید. عبدالله درست گفتید. و 30 نفر جوابای درست گفتند. ماشاءالله. خیلی خوب. برای سوره بقره بود. قاسم عادلیان در جای اول، تجک جای اول، محمد، مینا و عمر آنهایی که در جایهای نمایان هستید. ماشاءالله. الله تعالی بی نیاز است، نه زایده است و نه زایده شده است. کدام سوره است؟ کافرون، فاتحه، الناس و یا اخلاص کدامش درست است؟ الله تعالی بی نیاز است، نه زایده است و نه زایده شده است. بسیار انسان ها با شنیدن تفسیر انا همین سوره اسلام می آورند. 26 نفر جواب های درست گفتند. بله، سوره اخلاص. حجت به خواندن سوره 112 هم سوره اخلاص نیست. من فکر میکنم که همه شما میخوانید، دوست میدارید.
الله پاک است. اما معنای یعنی همین سوره رو ما و شما میخوانیم، هر روز میخوانیم، آیا درک میکنیم که چی گفته شده است؟ به سوالی اکثریت آنهایی که بیدین هستند جواب میگوید تنها آن همین سوال، تنها آن همین سوره درستش. بگو ای رسول اوست الله یکتا در الوهیت، ربوبیت و اسما و صفات و کسی او را شریک شده نمیتواند. آیت 1. اللهی که بی نیاز، سرور، والا و برآورنده امیدها است. یعنی اللهی که محتاج به هیچ چیز نیست. در دوامش نه زایده است و نه زایده شده است. و سوال به سوال مسیحیان جواب در همین آیت آمده است. و به همسر و فرزند احتیاجی ندارد، چون مسیحیان همسر شریک می آورند و باز یک قسمت دیگری مردم همسر و یک قسمت دیگرش فرزند شریک می کند به الله سبحانه و تعالی، که ان همین سوره اخلاص و نه همین آیت جواب می گوید. در دوامش چنین آمده است و نه هیچ کس همتای اوست در خلق و افعال و نامها و صفتهایش. به نهایت سوره هم کوتاه است اما چقدر معنی دارد. الله پاک است. و خب 26 نفر جوابهای درست گفتند تماشابینان عزیز. و بیایید میبینیم که به پیش برآمدند این لحظه ها. مریم، تجکی، قاسم آدلیان، محمد، آیت الله، آنهایی که در جای های نمایان هستند و بیدیل 13 زینه یک و یک بار به بالا برآمدند. مبارک باشد. و هر کس به وزن ذره بدی کرده باشد آن را می بیند. در کدام سوره آمده است؟ زلزله، معون، نیسا و یا بقره. و هر کس به وزن ذره بدی کرده باشد آن را می بیند. در کدام سوره که شما در وریانت هایی که شما می بینید در آن آمده است؟ خب الکی خیلی خوب، الکی جواب ها آماده شد و هر کسی که زلزله انتخاب کردن بله جواب های درست گفتید. آیت 7. و این نیز برای ما و شما تماشابینان عزیز یک یادرسی است. من از بالاتر میخوانم، از سوره 6 سوره زلزله آیت 6 میخوانم. در آن روز مردم پراکنده از قبرها بیرون می آیند تا عملهایشان را به آنها نشان دهند. پس هر کس به اندازه ذره نیکی کرده باشد پاداش آن را در آخرت می بیند. و در آیت دیگر چنین آمده است و هر کس به اندازه ذره بدی کرده باشد عذابش را در آخرت می بیند. یعنی الله تعالی هیچ کس را ظلم نمی کند و هر کس را موافق اعمالی کرده اش جزا می دهد، یا جزای نیک و یا جزای بد. و نه همین سوره زلزله برای ما به این سوال هایمان جوابگو است. و بیایید ببینیم که به پیش برآمدند. جای عوض کنی مینو به پیش برآمد، مریم تچک و عمر محمد. همچنین 6 زینه به بالا ظفر نیست برآمدند. مبارک باشد. در کدام سوره در همه آیت هایش الله آمده است
الرحمن، التحریم، مجادله و یا الناس. و همین سوال در برنامه های گذشته نیز استفاده کرده بودیم، چون در واقع یک عجیب است، یک معجزه نوبتی قرآن کریم است. و 12 نفر جوابهای درست گفتند. از آنهایی که این لحظه ها اشتراک میکنند 12 نفر جوابهای درست گفتند. مجادله، بله، در سوره مجادله در هر یک آیتش نام الله تعالی ذکر شده است. اما اکثریت الرحمن را انتخاب کردند. الرحمن باز دیگر خیلتر تکرار آمده است. آنهایی که در چت ما نوشته کردند جوابهای درست نوشتند. خب دنیا و آخرت، همچنین پریناس، عبدالله، نورالله جوابهای درست گفتند. جندالله نیز جوابهای درست گفتند. بیایید اکنون ببینیم که به پیش برآمدند. و آنهایی که میخواهید باز باوری پیدا کنید، یعنی باوری درست‌تر پیدا کنید، یعنی درست‌ترش را خوانید، مرحمت سوره مجادله را شما کشایید و آن را یک بار از نظر گذرانید و یا ترجمه معنای سوره مجادله در صفحه های یوتیوبی ما هست. در شبکه قرآن دستور عمل انسان میتوانید آنجا ترجمه معنا را نیز گوش کنید. در هر یک آیت های سوره مجادله الله ذکر شده است. مریم در پیش مینا، آیت الله، ابو عمر و صبر، همچنین فردوس به 9 زینه بالا برآمدید. شما را تبریک میکنم. خیلی خوب. نازل شاه مجیدوف اینجا نوشتند گیم پین. در پایان نگاه کنید، در پایان گیم پین هست. 268 23 97 داخل شوید. 268 23 97. و خب دوام میدهیم تماشابینان عزیز. کوتاه‌ترین سوره قرآن کدام است؟ فاتحه، اخلاص، ناس و یا کوثر، کدامش درست است؟ کوتاه‌ترین سوره قرآن کدامش است؟ جوابهای درست را من میبینم و سوالها واقعا سوالهای آسان است. خیلی خوب، قریب همه جوابهای درست گفتند در چت ما و در داخل برنامه ما نیز 27 نفر جوابهای درست گفتند. بله، سوره کوثر. وقتی در نماز اکثر از ما و شما سراسیمه باشه میخوانیم این سوره رو. خیلی خوب و جواب ها همش درست بود تماشابینان عزیز. کیا به پیش برآمدند؟ مریم، مینا، آیت الله، صبر، فردوس و عبدالله نیز 3 زینه به بالا برآمدید. مبارک باشد. سوال 6. روز است که مردم چون پروانگان پراکنده باشند. در کدام سوره آمده است؟ قاریه، همزه، غاشیه، فلق، کدامش درست است؟ روز است که مردم چون پروانگان پراکنده باشند. و بله، 17 نفر جوابهای درست گفتند سوره قاریه. خیلی خوب تماشابینان عزیز، من مثل که پیشتر نیز گفته گذاشتم، هرگاهی که بعضی از سوره های قرآن کریم را ما و شما گوش میکنیم یا میخوانیم، واقعا گویا که باری اول میخوانیم. و در سوره قاریه به نهایت یک
تکان بخش آمده است و همین یادآوری است برای هر یک از ما و شما. ترجمه معنای سوره 101 سوره قاریه در شبکه های یوتیوبی ما هست. اگر خواسته باشید شما میتونید آن را دسترس کنید و خوانید. واقعا تاثیر بخش است. من چون یک قسمتش را میخونم. سوره قاریه چنین آمده است در آیت های اولش. قاریه یعنی کوبنده، یعنی در یک ترجمه آمده است که قاریه روزی است که دلها از حول آن کوبیده می شوند. در دوامش چیست قاریه؟ سوال. و تو چی دانی که چیست قاریه؟ روزی است که مردم همچون پروانه های پراکنده خواهند بود. یعنی مثل همون پروانه هایی که پراکنده هستند، مثل همون ها خواهند بود. و کوه ها مانند پشم زده شده با خلاجی پریشان کرده شده خواهند بود. یعنی کوه ها نیست. اما هر کسی را پله نیکی های ترازویش وزنین باشد، پس او در جنت در زندگی پسندیده باشد. در دوامش و اما هر کس را سبک شد پله نیکی های ترازویش، جایگاهش در حاویه هست. و بعدن حاویه چیست؟ واقعا ترجمه معنا رو شما میتوانید در شبکه های ما تماشا کنید، چون برای درک معنای آن خیلی کمک میکند و واقعا به نهایت آسان فهم است. تماشابینان عزیز، ما از ترجمه های استفاده کردیم که هر یک از ما و شما برابر یک بار خواندن میفهمیم. خب کیا با پیش برآمدن؟ بیاید میبینیم. باز جایی وز کنیم اینا در پیش مریم، آیت الله، صبر، فردوس و بیلال به 8 سینه بالا برآمدن. مبارک باشد. و خب دو سوالی دیگر میگذاریم که ها ببخشید یک سوال دیگر باقی مانده است و همین سوال انشالله تقدیری آنهایی که به پیش می روند معلوم میکند و هر کسی که اولین شده جواب درست را زیر میکند، پخش میکند، به جای اول میبراید انشالله. بسم الله. چون آیات ما بر او خوانده شد گفت، دوام دهد این جادو است، این شعر شاعر است، این مکر است، این افسانه های پیشینیان است. کدامش درست است؟ چون آیات ما بر او خوانده شد گفت، دوام دهد. از آن وریانت هایی که شما در پایان میبینید تماشابینان عزیز. سوره مطففین بود اگر خطا نکنم. بیایید ببینیم 83. بله سوره مطففین. و 15 نفر قریب اکثریت جوابهای درست گفتند. آیتی 13 بود. اگر اهمیت داده باشد تماشابینان عزیز، در قسمت اول من درباره همین چیز گفته گذاشتم کمی کوتاه‌تر. گفتم که خصلت بعض مردم امروز را برابر کردیم به آن مردمی که زیاده از 1400 سال پیشتر زندگی میکردند. و امروز ببینید که همین قسمت مردم، همین طایفه مردم همون سخنهای میگویند که زیاده از 1400 سال پیش به رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته بودند. تاریخ و این حرف ها و در حافظه های حافظان از یاد شده است و این هیچ دیگرگونی نشده است و دیگرگونی نمی شود تا با امروز برای ما آمده رسید. یعنی حافظان قرآن از یاد می کنند و از یاد می دونند و همین چیز را در خاطرشان داشته و تا امروز به ما آورده رساندند. و ببینید که همون
در تاریخ گذشته مردم زیاد میگفتند، امروز آن را خودشان تکرار میکنند و باز میگویند. آنهایی که امروز ما را از روی قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم نصیحت میکنند و پند میگویند، آنها 600 سال و 700 سال عقب مانده هستند میگویند، اما خودشان نمیدونند که خودشان 1400 سال زیادتر عقب ماندند، چون همان سخنها را میگویند که ما و شما در قرآن امروز میخوانیم. پس خودتان در ترازوی عقل مانید، در ترازوی عقلی که داریم مانیم و بگوییم کی از اینها 600 سال و 700 سال و 1000 سال زیادتر عقب ماندند. آنهایی که پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و قرآن کریم هستند، آنها عقب ماندند. و آنهایی که تکرار میکنند سخنهای قریشی ها، سخنهای آنهایی که زیاده از 1400 سال پیشتر زندگی میکردند، آنها گفته بودند که این افسانه های پیشینیان است و امروز باشد بعضی از مردم نیز همین گپ ها را میگویند. وقتی که میگویی که این عمل بعد از اینش عملی خوب است، چون شریعت الله تعالی این را برای ما میآموزاند، اما همان سخنهای بابایان گذشتهشان را تکرار میکنند. در سوره مطففین بیایید آیت ها را نگاه میکنیم. ترجمه معنا: آنان که روز جزا را دروغ می حسابند، روز قیامت را، و آن روز را بجز هر ستمگری گناهگار کسی دروغ نمی شمارد. یعنی آن روز را در قرآن کریم الله برای آنهایی که باور نمی کنند آمده است. آن روز را تنها ستمکاری گناهگار غیر از وی دیگر کس دروغ نمی شمارد. یعنی هر کسی که دروغ می شمارد ستمگار و گناهگار بوده است. دوامش را ببینید. چون آیات ما بر او خوانده شد، گفت افسانه های پیشینیان است. امر چنین نیست که میپندارند، بلکه آن کلام الله است و به طریق وحی به سوی پیامبرش فرستاده شده است. در دوام آیت چنین آمده است: حقا که کارهایی که کرده بودند بر دلهایشان غالب شده زنگ بسته است. چنین نیست که میگویند بیگمان آنان در آن روز از دیدار پروردگارشان محروم باشند. در این آیت دلیل است که مؤمنان پروردگارشان را میبینند، مادامی که غیر مؤمنان از دیدار او محرومند. الله تعالی کند که ما و شما در قطار مؤمنان باشیم. تماشاگران عزیز، دوام آیت به نهایت خبری بد و تهدید است به آنهایی که به روز قیامت کافر شدند. پس آنها به جهنم درآیند، حرارت گرمی آن را میچشند. سپس به آنها گفته می شود این است آنچه دروغش می شماریدید. و این بود کوتاه درباره سوره مطففین. تماشاگران عزیز، و خلاصه همین که آنهایی که کورکورانه و به قول فناتیکانه میگویند که هر کسی که از قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن میکند و عقب مانده است چند صد سال، یک بار به قول گریبان خودش را بوی کند که خودش گفته های قرآن کریم که 1400 سال پیشتر نوشته شده است آن را تکرار میکند و بیخبر است که آن را تکرار میکند و غافل مانده است، نمیداند که سخنهای وی امروز در قرآن کریم نوشته شده است. از این خاطر برای آن که یک کمی عقل غلبه کند در سرش، باید که انسان ها از معنای قرآن کریم باخبر باشد و خواند.
به بسیار سوالها جواب میگوید. و تماشابینان عزیز، بیاید اکنون قسمت خوبی برنامه ما آمده رسید. بیاید میبینیم که کی ها به پیش بر آمدند. جای سیوم آیت الله مبارک باشد. جای دو نصیب مریم گردید مبارک باشد. و جای اول نصیب مینا گردید بار دیگر مبارک باشد. صبر و فردوس نیز در جاهای نمایان بودند. تبریک میکنم شما را. خیلی خوب تماشابینان عزیز، و نوا رو به دیگران نیز فرستید تماشابینان گرامی قدر، تا که دیگران نیز در برنامه های آینده ما اشتراک کنند. چون اینجا نوشته کردند که باز برنامه رو دوام دهید، اما متاسفانه من تنها 2 برنامه برای امروز آماده کردم و واقعا در سر آماده کردن برنامه ما پیشتر نیز میشینیم تا که آن را با معنی و برای هر زمان تماشا کردن مناسب باشد آماده میکنیم. چون بعضی برنامه ها وقت و ساعت دارند. امروز تماشا میکنید، با میل تماشا میکنید، اما پگاه و برنامه دیگر کهنه میشود. اما این گونه برنامه ها که همه دارای معنی است و همه از قرآن کریم است و از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است، انشاءالله هیچگاه وقتش نمیگذرد. و هرگاهی که ما هستیم و ما نیستیم، این برنامه ها برای نسل های دیگر تا آن وقتی که همین شبکه های اجتماعی هست فایده می آورد انشاءالله. و امیدوار هستیم که ما و شما از شنیدن آیات های قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم راه یافته شویم و از بین آنهایی که هدایت یافتگانند بین آنها قرار داشته باشیم. و امیدوارم که امروز نیز شما توانستید ذره باشد هم از برنامه ما فایده گرفته باشید و من با شما خیر و خوش میکنم تا با آخر آینده. شما را و اهل پیوندانتان را الله تعالی حفظ کند تا با آخر آینده. خانه آباد باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به نام الله بخشاینده و مهربان. سال 2100 است. آن وقت دیگر شما در این دنیا نیستید. شما با دین خود عمل نکردید. پس به غیر از فرهنگ غربی و محبت این دنیا، شما چیز میراث به فرزندان و نبیرگان خود نماندید. در نتیجه بعد چند سال اولاد شما دیگر مسلمان نیستند. غیر از این نسل های گذشته
از دین روی گردانیدند و از اسلام خارج شدند، زیرا شما هیچ دانش نداشتید که به آنها برسانید. اسلام در خون شما جاری شدن را قطع کرد و شما به سبب محبت خود به این جهان به تنزل یعنی پست رفتن اسلام در زندگی خود آورده رسانیدید و محبت دنیا شما را تا قبر راهنمایی کرد. آن به شما هیچ سود نه آورد، اما به آن نتیجه آورد که هیچ نفر از خون شما، اولاد گذشته شما، کلمه شهادت را نمی داند. امیدهای بر دروغ و آرزوهای دیرینه این جهان به شما خیانت کردند و شما را جز پشیمانی چیز باقی نگذاشتند. عملهای شما تأثیری گرد و اطراف را به بار می آورند و در نهایت شما آنچه را که می کارید می دروید. حالا منزل آخرین شما را انتظار است و شما برای خود مسئول خواهید بود و درباره ارزش هایی که شما به فرزندانتان آموختید پرسیده می شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم و یاران او شب و روز می کوشیدند تا اسلام به ما برسد. آنها خون، عرق و اشک خود را فدا کردند تا من و شما امروز لا اله الا الله گفته توانیم، نه برای آن که شما آن را پس پشتتان پرتایید و از اهمیت خالی مانید. خطا میکنید. حالا یگانه چیزی که پیش روی شماست پشیمانی ابدی است، اما شما در این مورد نمیتوانید کاری را انجام دهید. اکنون انتظار ملاقات با آفریدگار خود هستید که هرگز برای آن آمادگی ندیده بودید و اولاد شما دیگر به اسلام باور نمی کنند. آنها دیگر روز قیامت هیچ امکان ایستادگی ندارند و شما گناهگارید. شما حالا هم زنده اید. شما حالا هم وقت دارید. امروز عوض شوید تا از پشیمانی ابدی رها یابید.